سلام دوستان، حالتون چطوره؟ تو این ویدیو میخوایم یه سری پروفایل های خز و خیل رو ببینیم. متاسفانه با اعصاب یک خردادی بازی نکن، بخواد باهات بازی کنه شهر بازی میشی. فکر کنم بزرگترین گناه هم داخل این جهان این بود که خردادی شدم. بابا بیا شام بخوریم. نه پسرم، دارم میمالم برای خامنه ای. دقیقا با شماست تا ارزش یک گرامی. لطف کن برو غذا تو بخور، اضافی نخور تو مجازی. نگاه کن دقیقا این همون ارزشیه که تو پلتفرم چه میدونم تلگرام و اینستاگرام و واتساپ داره از آقاش حمایت میکنه. دمت گرم، به حرف بچت گوش کن. پایان مأموریت بسیجی شهادت است. امیدوارم که به پایان مأموریتتون برسید، کتلت بشید. ما که آرزوی موفقیت میکنیم از این نظر و امیدوارم که هرچه سریعتر شهید بشید. قول میدم که دست گل هم بیارم به عنوان حمایت. سر کلاس، نمیدونم کی اینو پروفایلش میذاره، خیلی جالبه. بغل دستیم، یارو مثلا تو ریاضی و اینجور چیزاست. دوستم به کهکشان و اینا داره فکر میکنه، نمیدونم چی. و معلمم که مغزش دیگه تریت شده انقدر به درس فکر میکنه. من تتلو عالیه، آینده ساز کشور. مثلا فکر کنم تتو آرتیست بشه آخره. بسیجی به جای تشکر فوش میخوره، عالی. خودشون هم میدونن فوش میخورن، خیلی خوبه. مثلا تشکر کن، یارو داره با باتوم تو رو تخ میزنه، گم شو برو خونت، ایران خیلی کشور خوبیه. دبت گرم رفیق، یکی دیگه هم بزن منو. دیگه برای کسی که مازوخیست داشته باشه، به کتک خوردن عادت داشته باشه رفیق، وگرنه حالا برو خدا رو شکر کن که فوش میخوری، که نکشنت خیلیه. مثلا خودکشی کنم بیای بیمارستان دستمو بگیری بگی غول میدم بهت اهمیت بدم فقط برگرد. بیشتر کسایی که دپرسن مشکل توجه اونجور چیزا دارن، یعنی اهمیت، کم اهمیت هم تو جامعه دپرس میشن. این بهترین فرانچایزه بچه ها. بچه شیه باس اصلا فوق‌العاده است. به قول قرارش پایبند باشه، میگه خوشبخت میکنم. یه سوال دارم، این چقدر کوچیکه؟ کودک همسری این وسط افتاده. حالا اینکه ریش داره، این اصلا خیلی کوچولو گوگولی مگولی. بچه نه دیگه رفیق، بچه نه، زشت. ما کسی رو مجبور به تعامل نمیکنیم، از ما بهتر بود صفر بچست. چشم. این کیه؟ این چقدر قیافش آشناست؟ لیتو میگن، چی میگن؟ اون نیست، نمیدونم، اینا رو نمیشناس. عالی رفیق، عالی. نه ولش کن، میخواستم یه حرفی بزنم، خیلی بد بود، یکم نجات پرستانه بود، ببخش. نمیگم دیگه. وای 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 بچه ها، باورتون شاید نشه، این تیپ یکی از منفورترین تیپ ها در دوران خودش بود. یعنی انگار طرف خود یزیده داخل جامعه. خیلی دوران خوبی بود، ای کاش من اون زمان مثلا همسین اینا بودم. واقعا دوران خفنیه و حیف که من تو اون دوران نیستم و نبودم. یعنی اگه تو ایران میخواستم به دنیا بیام، دوست داشتم تو این دوره به دنیا میومدم که با اینا مثلا میپریدم. انا از اینا خیلی کمه، من نمیبینم واقعا، یکش آدم ببینه. حیف حیف، حالا خیلی حالشون به هم میخورم چه شخص میبینم، من کیف میکنم میبینم، واقعا باحاله، واقعا خوشگله. تو چه میفهمی از درد من؟ درد تریاک. خیلی ها هستن میخوان ما رو خراب کنن. بدبخت ها خبر نداره ما از خرابا بز میسازیم. راست میگی داست، نمیخوام بگم اینا رو کیا میذارن پروفایلشون، خیلی خوبه. برحال من از این تیپ آدم ها تو بیرون دیدم، ها تو مازندران دیدم، یارو تمام زورشت زده مثلا شبیه اینا بشه، خیلی خوبه. مثل اون بستنی دیدی میخری پوستش شکلی خودشش همون شکلی میشن، خیلی خوبه. ته خنده است، یعنی امیدوارم که هیچ وقت اینا تیپشون عوض نکنم و یکم بخندیم. رفیق پشت ما بد نگو، ما همه جا میگیم شما بهتر از مایی. اوه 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 رفیق خیلی تو شاخی، عالی بود. یعنی چی؟ واسه ببینم، یعنی رفیقش سعی میکنه به این بد بگه که توی جمع بهتر از همه به نظر بیاد. خب اون رفیقت احمقه، احمقتر از خودت که تو اینو به عنوان رفیق انتخاب کردی. بچه شیه باز هر کی هر چی گفت قبول نکنه، قبلش فکر کنه نگفتن رو بلد باشه. دقیقا پوفیوز، وقتی میان میگن مردم وضعیتشون خوبه، تو نه بگی بگی آفرین. اه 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 چقدر عکس بده، واه عکس ترور.
بچهش یه باس بچه داشته باشه تا خونهشون چی؟ تا تو خونهشون برکت بیاد. امیدوارم که یه روزی همون برکت دوز نشه رفیق. این فوق‌العاده ترین عکسی که من تونستم پیدا کنم. حالا کار به قالبش و اینا نداریم. من عاشق مبارزه با صهیونیسم هستم. عاشق بچه ها. عشقش اینه که با صهیونیسم مبارزه کنه. پایان مأموریت بسیجی شهادت است. آقا اینجا یه مشکلی داره این عکس. چون نوشته پایان مأموریت قرار شهید بشی. پس اون بسیجی که تو جنگ پیروز شده چی میشه تکلیفش؟ یعنی همچنان مأموریتش به پایان نرسیده، باز هم باید در جنگ‌های متعدد شرکت کنه تا بمیره. اگه میخواییم بمیرید من میکشمتون، ولی خب میفتم هلفدونی متاسفانه. خطرناکترین خوردنی دنیا گول ظاهر آدم هاست. راست میگه. چرا انقدر تناقض داره؟ وای خیلی عکسش خرابه. بدترین عکسی که من دیدم تا الان این بود. این چیه؟ بچه شیه باز خودشو برای آقایشون خوشبو کنه. امام علی میفرماید زن باید برای شوهرش عطر بزند. نمیدونم، شاید ما براندازه اینقدر بدشانسیم، هر موقع میایم سمت شما بوی گند گوهتون خفه میکنه ما رو. این آموسا وقتی کلا یه قسمت انیمه دیده به خودش میگه اوتاکو. آره جون عمت، چی نانی باکا، من اینا رو بلد نیستم. من با 200 تا انیمه دیدن هم به نظرم اوتاکو نیستم. چرا اوتاکو بودن رو یک معیاری واسه قدرت تصور میکنی؟ من شنیدم واقعا کلمه منفوریه، مثل کلمه معتاد میمونه. نه من معتادم، نه تو معتاد نیستی، من معتادم. خب چرا همچین کاری میکنی؟ عالیه این. چرا اینجوری عکسش یو بی کیفیت، اینور با کیفیت، اینور دوباره با کیفیت میشه، اینور بی کیفیت. بچه شیه باس به جای گوش دادن به آهنگهای خارجی که گاهن معنیشون رو هم نمیدونه، به چی ادعیه یا ترتیل، نمیدونم اگه اشتباه نکنم چه کلمات عربیه، قرآن کریم گوش بده. من به شیعه بودنم افتخار میکنم. خب به عالیه دوستان، لذت ببرین. فرض کن چرا اینقدر موسیقی دارید سرکوب میکنید بی ناموسا؟ واسه همین جلو شادی رو میگیرن. اوه شیعه داره به سنی دست میده، بعد امریکا این وسط له شده. آره رفیق، ولی خب متاسفانه داستان اینجوریه که شیعه دست داده به امریکا. حالا خیلی پشت صحنه داره، ولی خب به طور کلی حساب کنیم ظاهری میگن بدشون میاد، دستشون تو دست هم دیگه است، شک نکنید. خودشون که ضرر نمیکنن، مردم دارن اذیت میشن دیگه، خودش جویای قضیه است. اوه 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 اوه، این فوق العاده است. چادر سیاه من یک تکه پارچه نیست که به روانشناسی رنگ ها حواله اش بدهید. چادر من یک ارزش است، نتیجه تحقیق دانشمندان در سال 2005. فکر کردن به ارزش ها مثل یک رژیم غذایی خوب عمل کنه. آفرین، شما چه چیزی چسبوندید به تحقیق دانشمندان در سال 2005. عالی بود. ولی خدایی بهترین وسیله واسه پاک کردن دست خیسه. اینقدر لامصب خوب خشک میکنه، من نمیدونم جنسش از چیه. خلاصه بخرید حتما دوستان، چادر سیاه بهترین وسیله است برای اینکه دستتون رو بعد دستشویی خشک کنید. توهینی هم نیست دیگه، دستتو شستی داری خشک میکنی. محرم نزدیک است. نزدیک هیچی، الان وسط سوراخش. از امروز هرچی خلافه به عشق آمام به عشق آقام حسین علیه السلام قلافه. یعنی منتظر محرم تمام بشه بعد میگه که امروز دیگه اشکال نداره بریم یه چند تا دختر تور کنیم. کسی که عشق به آقا حسینتون داره، البته همتون یه گوهی داره فرقی نمیکنه، ولی کلن قلاف میکنه، نه اینکه تو ماه محرم فقط بیاد قلاف کنه. کسخل عزیز، اوه اوه اوه، بچی شیه مشکلاتشو سر سجاده حل میکنه. بله مشکل خرابی زنت هم فکر میکنم باید سر سجاده حل کنه. خدایا خرابی زنمو حل کن الهی آمین. مثلا بدهی بالا آورده 100 میلیون پول کم داره، خدایا حلش کن. یه خدا بهش راهکار میده برو دزدی بکن. بوی محرمش چی؟ بوی محرمش میاد.
بوی نظری میاد بیشتر. وایسا بوی شیرکاکو هم میاد ولی خیلی دوره، نمیتونم تشخیص بدم. میدونی من بالاخره سگ امام حسین نیستم، شما سگ امام حسینی، آپشنای بیشتری داری، میتونی بهتر بکنی. تا وقتی پول نداری باید از کسی خوشت بیاد. آها این عکس فکر کنم کراپ شده. تا وقتی پول نداری نباید از کسی خوشت بیاد. خب کسی که همچین تفکری داره بدونه که به خاطر پول ولش نکرده، به خاطر غیرت افراطی، نه اینکه اصلا بیغیرت باشه، ولی غیرت افراطی یه چی تو مایه های بیغیرتیه، ولی آثار و مخرب بودنش هم حتی بیشتر از بیغیرتیه، چون میبینیم که دختر کتک میزنن میکشن، به خاطر اونه ولت کرده یا اخلاق درست حسابی نداره. مطمئن باش اینقدر جهانی که فکر میکنی پولکی نیست، گربنا نیست. ببخشید نبخشید، اما دست ما را به محرم برسانید. فقط با همه آلودگیم دوستت دارم حسین. طب خودش میده چه گوهیه، خب خودش میده چه آشغالیه، ولی دوستت دارم حسین. حال میکنم با دیگه، درسته مشروب میخوریم، بچشیه باز با صدقه دادن دست بوس خودش باشه، مثلا دست خودتو ببوسی خیلی خوبه. صدقه میدی آخر تبدیل میشه به تیر، بعد دشمنان اسلامو میکشن رفیق. آره بچشیه باز. وقتی یه خری میگه این کارتونا چیه میبینی؟ بچه ای مگه؟ من برو عمو، برو یه قسمت توکیو غول ببین و زرزر کن. شات اپ پلیز. آخه کوچولو هنوز به رشد عقلی کامل نرسیدی. آخه دلم میسوزه بچه ها. اتاکو ها مثل حالا بلا نسبت اتاکو ها، من اسم اتاکو رو دارم میارم، منظورم کسایی که انیمه نگاه میکنن خیلی بی آزارن، دقیقا مثل گربه های خیابونی میمونن. دیدی هر کسی یه سنگ برمیداره سمتشون پرت میکنه، حالا بعضی هم بهشون غذا میدن. بنده خدا خیلی بیازارن، نمیدونی چقدر طرف ناراحت میشه به انیمه میگی کارتون. دیگه پسر خوبی شدم. ورزش تیک، تغذیه تیک، دختر زب در خورده. واو پسر خوبی شدی، عالی، دمت گرم. من نمیدونم آخر میخوای چی، همجنسگرا میخواد بشنی دوستم فکر کنم آخر چی میخواد به کجا خط بشه نمیدونم. ولی به عشق محرم هرچی خلاف قلافه رو یکی مینویسه که نصف سال تو زندونه، نصف سال تو بازداشتگاه. نه توی که خلاف سنگینه، اینه که با پارچ آب چی؟ با پارچ آب بخوری. عالی، بهترین چیز. این چیه؟ این برای کدوم پلتفرمیه؟ آدم پیدا کنه بوست بده فقط به این شخص. ما ده هشتادی ها اعصاب نداریم، لجباز هستیم، ریه داغون، غرور تا دلت بخواد، رو راست مثل یه اتوبان تو دل کبیر، زیبا اوف، آره به هشتادی بودنمون افتخار میکنیم. گور پدرتون پدر سوخته ها، بی ناموسا، والا به خدا. یعنی چی؟ مثلا ریم خراب ها افتخار، لجبازم ها افتخار، اعصاب ندارم ها افتخار، غرور تا دلت بخواد. البته اینو من مطمئنم کسی که اینو درست کرده برای زمانی بوده که مثلا بزرگسالترین دهه 80 15 سال 14 سال داشته. بعید میدونم یه اسکلی بیاد تو این دور زمانه چه چیزی درست کنه. میخندن بهش، ولی خب جالب بود به هر حال، عالی. دختر باز تاتالیتی باشه. چیه این تتوی خود تتلو رو گرفتی کندین گذاشتین رو صورت این بنده خدا؟ متاسفم واسه اشخاصی که همچین کاری کردن. چیه؟ یعنی عملا اگه این شخص تو آتیش سوزی بسوزه، بنزین رو دیدی تو آب قاطی میشه چه رنگی میشه؟ اونجوری یهو میبینی از خونش داری همچین ماده رد میشه. حالا کار ندارم، امیدوارم تتلیتی جماعت ناراحت نشه، ولی خدای خیلی عجیبه برای من این همه تتو. من خودم تتو خیلی دوست دارم ولی پولشو فعلا ندارم. آره فازلاتی من ندارم، تو که صدا برام لالایه. نمیدونم دختر جماعت چرا تو فاز گنگ اونجور چیزاست. بابا شما دیگه اینا آدم زندگی کنید. پسرای ما حالا یکم بدبخت بیچارن، اومدن لات شدن اصطلاحاً، یه نوع افتخار میدونن، مخصوصا این پایین شهری‌های عقب افتاده. بلا نسبت هر پایین شهری، ما الان خودمون در وضعیت خوبی نیستیم. بالا شهر نیست، پایین شهر هم نیست، تقریبا میشه گفت پایین شهره، یعنی دیگه یکم دیگه مونده به وسط. آره خلاصه نمیگم برو آشپزخونه ظرف بشور، ولی عین آدم زندگی کن. حتی تامبوی هم بودی نیاز به خشونت نیست، فقط برای عین آدم زندگی کنی. باور کن همین دختری که الان ادعای لاتی و اینا داره بره سر خونه زندگیش بدبخت میشه عملا، چون طرف میزنه سگ اینو میزنه. اینم دنبال آدم غیرتیه دیگه، از این غیرت افراطی ها.
کجا بودی؟ با کی بودی؟ این شانه کیه؟ اون شانه کیه؟ آو دروغ گفتی؟ تخ اصلا یک موجودات عقب افتاده، یعنی کسایی که غیرت افراطی دارن، عملا باعث میشی که طرف از تو بدش بیاد و بعد خیانت میکنه، بعد با خود میگه من که خیلی غیرتی بودم چی شد؟ دقیقا مشکل عقب افتادگی تو رفیق، خیلی فشار میاری به طرف. مرد میدان اهل تنبلی نیست، حاج قاسم خودش، حاج قاسم اون کتلت منظورشه، کتلت شده، یعنی هر کسی رفت وارد میدان شد چی میاندار شد و چی کار بیشتر کرد میشود حاج قاسم. این چیه دوسته؟ بالش گذاشته مثلا دراز بکشی روی بالش مثلا تنبل حساب میای رفیق؟ آه میدان جنگ، همش برد تو جنگ. آقا جنگ نیست. نه باید جنگ باشه. جمع کنید دستاتو ترور، جمع کنید ناموسن. تموم شد؟ آره تموم شد. خب دوستان امیدوارم لذت برده باشید، من که حالم به هم خورد دارم میمیرم و خلاصه چی بگم والا، مردم وضعشون خیلی خرابه. البته این عکس ها قدیمی هن ها بیشترشون، ولی میبینیم که همچنان از این پروفایل ها استفاده میشه. امیدوارم اگه خوشتون اومد لایک کنید، سابسکرایب کنید، ما رو به دوستاتون معرفی نکنید چون فوشمون میگیره. و خداحافظ، بدرود.